درود به همه عزیزان، خیلی خوش اومدیم به کانال خودتون. اومدیم با یک ویدیو جذاب دیگه. همونطور که تو کلیپ قبلی خدمتتون توضیح داده بودم، قراره راجع به پوشش بانوان ایرانی توی دوره‌های متفاوت صحبت بکنیم و بیشترین مبحثی که میخوام خدمتتون توضیح بدم برمیگرده به قبل از ورود اسلام، چون که اصلا کلا پوشش زنان قبل از اینکه اسلام بخواد وارد این کشور بشه از قبل وجود داشته. حالا توسط تاریخچه‌ای که داشتن، توسط تمدن‌هایی که داشتن، توسط فرهنگ‌هایی که در واقع داشتن، این براشون این پوشش ایجاد شدش و راجبش هم خیلی صحبت شد. یعنی توسط تاریخ شناسان، توسط باستان شناسان و همین الان هم خیلی از افراد هستن که در واقع راجع به پوشش خانوم ها که ریشش برمیگرده توی کشور ما به چه تاریخی خیلی زیاد صحبت شدش. و خیلی جالبه بدونین که 3 دوره هستش که خیلی مهم بوده و خیلی قابل توجه بوده و از این دوره ها در واقع این پوشش ها شروع شد و دیگه اصلا کلا ادامه پیدا کرد. حالا یه سری تغییرات بر اساس زمان، بر اساس اون شرایطی که در واقع حالا توی اون دوره بودش، یه سری تغییرات هم توی اون پوشش ها ایجاد شد، ولی پایه اساسش در واقع از این 3 دوره‌ای هستش که الان خدمتتون توضیح میدم. دوره مادها، دوره هخامنشیان و دوره اشکانیان. توی دوره مادها در واقع پوشش خانم‌ها به این صورت بود که حالا صحبت‌های زیادی هم باز راجبش شدش. در زمان حکومت آن دوره حجاب زودتر از اسلام رواج پیدا کرد. کتاب پوشاک باستانی ایرانیان درباره پوشش زنان در دوران مادها با تکیه بر نقوش برجسته برجای مانده میگوید که پوشاک زنان آن دوران از دید شکل با پوشاک مردان یکسان است. و حالا اصلا حالا جلوتر که بریم میخوام بهتون بگم تفاوت شاید پوشاک زنان و آقایون فقط اون حالا سرپوشی بودش که روی سرشون میذاشتن، یعنی آقایون کلاه سر میکردن، خانوم ها حالا روسری یا یه چیزی مثل پارچه بلند یا مثل مقله یا حالا روپوشی که در واقع وجود داشتش و اینا. و حتی در ادامه متوجه میشین که حتی آقایون هم زینت‌های زیاد استفاده میکنن، یعنی زینتی زیاد استفاده میکردن. یعنی اصلا کلا تشخیصشون اینقدر سخت بود، چون همون لباس‌های بلند رو میپوشیدن، از حالا جواهرات، از زیورآلات هم در واقع استفاده میکردن و تنها تفاوتشون فقط توی سرپوشی بودش که در واقع داشتن. در ادامه درباره آن نقوش چنین می‌نویسد: مرد و زن به واسطه اختلافی که میان پوشش سرشان وجود دارد از هم تمایز داده می‌شود. به نظر می‌رسد که زنان پوششی نیز روی سر خود گذاردند و از زیر آن گیسوهای بلندشان نمایان است. چنانکه کوروش، حالا این مرتبط بود به دوره مادها و حالا اصلا کلا چجوری شد که یه سری تغییرات ایجاد شد و به واسطه اون توی دوره هخامنشیان هم ادامه پیدا کرد. چنانکه کوروش پس از فتح ماد همدان که پایتخت دولت ماد بود مرکز پادشاهی خود قرار داد و پارسیان از آداب و رسوم و حتی طرز پوشاک مادها بهره‌مند شدند. به نظر می‌رسد که پوشش زنان در دوران هخامنشیان با دوران مادها چندان تفاوتی نکرده. پیرامون پوشاک زنان در این دوره چنین نوشته شده است: از روی برخی نقوش مانده از آن زمان به زنان بومی برمیخوریم که پوششی جالب دارند. پیراهن آنان پوششی ساده و بلند یا دارای راست چین و آستین کوتاه است. به زنان دیگر آن دوره نیز برمیخوریم که از پهلو به اسب سوارند. اینان چادری مستطیلی شکل بر روی همه لباسهای خود افکنده و در زیر آن یک پیراهن با دامن بلند و در زیر آن نیز پیراهن بلند دیگری تا به مچ پا نمایان است. حالا میخوام بهتون بگم که خیلی جالبه که ببینید اصلا کلا این پوشش ها از زمانی بودش که هنوز اسلام وارد کشور ما نشده بود. اصلا کلا دیدشون این بود که همونطور که بهتون تو کلیپ قبلی هم توضیح دادم، حالا براتون میذارم که دوباره بخوایم بریم مراجعه بکنیم. دقیقاً اونجا توضیح دادم که ارزش یک انسان رو به این نمیدونن که
شما بخوای بدن خودت رو نمایان بکنی. اصلا زیبایی یک انسان به این نیست، ارزش انسان خیلی بالاتر از این حرفا هستش. همچنین توسط یک هیئت روس در دوره پازیریک قطعه فرشی کشف شده که مراسم مذهبی را ترسیم می‌کنند که توسط 4 زن جشن گرفته شده. آنها ایرانیون اصل هستند و لباس هخامنشی به تن دارند. رنگ پوست شخصیت‌ها سفید، چشم‌هایشان قهوه‌ای و موهایشان آبی است. در این فرش شباهت لباس زنان با مردان بسیار قابل توجه است. فرضیه‌ای که توسط هرودوت پیش از این تایید شده و اصلا هرودوت خیلی زیاد روی این موضوع تحقیق کرده. حالا اصلا جلوتر باز راجع به یه سری از نظریه‌های افراد مختلف که در واقع توضیح دادن راجع به این موضوع، خیلی جالبه که در واقع بدونیم که به چه صورت بودش. پلوتارک مورخ یونانی در مورد شرایط ایران در زمان هخامنشیان می‌نویسد که هرگاه لازم است زنان ایران از خانه خارج شوند و به سفر روند، درون چادرهای دربسته‌ای می‌نشینند و چادر را بر روی گردونه‌ای قرار می‌دهند و حمل می‌نمایند. حالا این نظر یک مورخ یونانی بود. اصلا کلا یه چیزی که خیلی جالبه، وقتی من دقت می‌کنم می‌بینم که خیلی زیاد یعنی به غیر از حالا تاریخ شناسان کشور خودمون که حالا روی این موضوع دارن یه سری هنوزم که هنوز دارن تحقیق میکنن، کشورهای دیگه خیلی واسهشون جالب بودش. یعنی اصلا کلا واقعا یونان، روم نقش بستزایی داشتن در واقع توی این قضیه. حالا حتی بالاتر که خدمتتون الان توضیح دادم، حتی توی روس هم یه قطعه فرش راجع به این موضوع در واقع هستش که توی مراسمات مذهبی ایران رو در واقع ترسیم کرد و خیلی جالبه. وقتی من بیشتر برمیخورم به این موضوع میبینم که واقعا تاریخ کشور ما خیلی اهمیت زیادی داره. کاش خودمونم بیشتر قدرشو بدونیم. احمد کسروی نتیجه میگیرد که استفاده از چنین چادری ویژه توانگران بوده و افراد عادی جهت رفت آمد مشابه کوچکتر آن را بر سر میگرفتند و به تدریج ظاهر آن تغییر کرده و به صورت امروز در آمده، ولی نام چادر همچنان بر آن باقی مانده است. باستانشناسان حفار در قطعه شکسته از یک آجر لعابدار که از بنای ایرانی در بابل به دست آمده چهره زنی را می‌بینند که با رنگ سفید نقاشی شده. قطعه آجری از شوش در سفیدی مزین به دستبند را نشان می‌دهد که نیزه‌ای را حمل می‌کند. البته این دست نمی‌تواند از آن زنی باشد. حتی گفته شده که ایرانی‌ها هیچ زنی رو نقش نکردن. یعنی اصلا کلا بتونیم این موضوع شکی هم وجود داره که مثلا میگن اصلا کلا برجسته‌ای از زنی تو کشور ما وجود نداره که اصلا کلا بخوایم حالا ببینیم اینا پوشششون به چه صورت بوده. ولی خب یه سری هم نظرشون اینه که واقعا یه سری مهره‌ها و کتیبه‌هایی حالا یا توی کشور خودمون یا توی یه سری از کشورهای دیگه در واقع وجود داره. حتی گفته شده که ایرانی‌ها هیچ زنی را نقش نکردن، اما ما طبعاً باید به اسنادی که به تصادف به دست می‌آیند نیز بها دهیم. ظاهراً زن در چارچوبی که برنامه‌های بزرگ امپراتوری و قدرت فرمانروایی آن را به نمایش در می‌آورند نقشی نداشته، اما در میان آثار هنری کوچک به نقش‌های بیشماری برمی‌خوریم که به کمک آنها می‌توان به تصویر کاملی از ظاهر زنان امپراتوری بزرگ ایران دست یافت. نخستین موضوعی که بیدرنگ جلب توجه می‌کند لباس زنان است که همون لباس چیندار هخامنشی و همون کلاهی است که مردها بر سر دارند. به دلیل اینکه در بناهای تاریخی دوره هخامنشی تصویری از زنان نیست، اطلاعات اندکی در مورد پوشش زنان در دوره هخامنشی وجود دارد. آزادی حقوق اجتماعی زنان در زمان پارسی‌ها به اندازه‌ای بوده که با وجودی که در ایران تاج و تخت مورثی بوده و پس از فوت شاه کسی از اولاد ذکور او بر تخت می‌نشست، در بعضی از جاها که تابع ایران بودن تاج و تخت پس از فوت شاه به زنش می‌رسید نه به پسرش. یعنی اصلا کلا جالبش این بود که وقتی که پادشاه فوت میشد اصلا کلا پسر اون نمیومد، مثلا پسر ارشده نمیومد جانشین اون بشه، زنش میومد مثلا به عنوان جانشین اون فرد میشد و اصلا کلا این رویه ادامه داشت به همین شکل.
در مهره‌های زیادی زنان ایرانی با لباس چیندار دیده شدند. مثلا بر مهری که در لندن نگهداری می‌شود، زنی را می‌بینیم گل نیلوفر بر دست و با موی بلندی که در قسمت پایین چندین گلوله به آن بافته شده. از آنجا که مردان نیز از زیورآلات و جواهر زیادی استفاده می‌کردند، از این طریق تشخیص مرد و زن بسیار دشوار بود. حتی عناصر زینتی مانند به دست گرفتن نیلوفر نیز در تصویر زنان و مردان مشابه است. علاوه بر این معلوم می‌شود که در سراسر امپراتوری از مد واحدی پیروی می‌شده. ظاهراً زنان اشراف چشم به دربار در تخت جمشید داشتند و می‌کوشیدند از لباس‌های پربهای درباری تقلید کنند. برای نمونه حالا به نگاره‌ای از سنگ آهک که از مصر به دست اومده و امروز در موزه بروکلین نگهداری می‌شود نظری می‌اندازیم که حالا اصلا کلاً به چه صورتی بودش، که یه سری از کتیبه‌های ما میگم توی یه سری از اصلا موزه‌های وجود داره که تو کشور خودمون نیست. دوره اشکانیان حالا به چه صورتیه؟ در این باره چنین می‌خوانیم: لباس زنان اشکانی پیراهنی بلند تا روی زمین، گشاد، پرچین، آستیندار و یقه راست بوده. پیراهن دیگری داشتند که روی اولی می‌پوشیدند و قد این یکی نسبت به اولی کوتاه و ضمناً یقه باز بوده. روی این دو پیراهن چادری سر می‌کردند. در جای دیگر آمده چادر زنان اشکانی به رنگ‌های شاد و ارغوانی یا سفید بوده. گوش چادر در زیر یک تخته فلزی بیضی منقوش یا دکمه‌ای که به وسیله زنجیری به گردن افکنده شده بند است. این چادر به نحوی روی سر میفته که عمامه نوعی کلاه زنانه را در قسمت عقب و پهلوها میپوشانیده. همچنین از آثار این دوره روسری ابریشمین خوشرنگ و نگار و نفیس زنان سنگستری به جای مانده که در ساخته مکنه نام دارد و صده هاست که زنان سنگسری آن را میبافند و میآرایند. آنان این روسری را به ترتیب خاصی بر سر خود میبندند که این خود نمونه کامل پوشش سر زنان در زمان اشکانیان میباشد. حالا اصلا کلا این سنگسری منظورش اینه که در واقع روی تمام لباساشون سنگ دوزی شده، حالا از جواهرات یا از حناخل به اصطلاحی که الان هم هنوز استفاده میشه، اون ساخته مکنه یا اون سنگ دوزی ها که در واقع هنوز هم که میبینیم توی لباس های مزونی، یعنی هنوز هم دارن ازش استفاده میکنن و جذابیت خاصی توی لباس بانوان ایجاد میکنن. این از اون زمان در واقع بوده، از همون سده های قبل از ورود اسلام توی ایران وجود داشتش. حالا این صحبتایی بودش که راجع به این سه دوره راجع به پوشاک زنان شدش، ولی میخوام بهتون بگم هنوز هم که هنوز نظریه‌های متفاوتی وجود داره و اختلاف نظرها خیلی زیاده، ولی یه چیزی که بین همش مشابهه این هستش که شما تو هیچ صحبتی و تو هیچ نظریه‌ای نمیبینید که راجع به زن ایرانی بخواد صحبت بکنه، زنی که در واقع خودش تو تاریخ ایران خیلی نقش داشتش و پوششی نداشته باشش. اصلا کلا همچین چیزی وجود نداره و هر صحبتی که شما تو هر کتابی از تاریخ که بخوایم بریم حالا مطالعه بکنیم می‌بینید که تمام بانوان با پوششی بلند بودن. این حتی تو آقایونشون هم بوده، یعنی فقط صرفا این نبودش که بگم فقط خانوم‌ها. حالا شاید الان مثلا در حال حاضر یه ذره تفاوت پیدا کرده باشه و مثلا بیشتر روی حجاب خانم‌ها دارن صحبت میکنن، ولی اون اوایل، اون قدیم‌ها توی دوره باستان اصلا به این شکل نبودش و آقایون هم به همون اندازه مثل خانم‌ها تازه تشابهات زیادی داشتن از لحاظ زیورآلات و جواهرات و تنها فرقشون میگم این بود که خانم‌ها روسری سر میکردن و آقایون کلاه به سر داشتن. حالا در ادامه در کلیپ‌های بعدی قطعا راجع به نقش زن‌ها بیشتر صحبت خواهیم کرد، راجع به اینکه زن‌ها چجوری تاریخ ساز شدن. مثلا کلا جلوتر که بریم شما متوجه میشین که ما یه سری از زن‌هایی رو داشتیم که تو کشور ایران حتی پادشاهی میکردن،
چیزی که شاید همین الان مثلا ما فکر می‌کنیم که یک زن نمیتونه یک حکومت رو اداره بکنه، ولی زیاد راجع به این موضوع صحبت شدش و باز تاریخ شناسان رومی راجع به زیاد صحبت کردن. قطعا تو کلیپ بعدی راجع به این موضوع صحبت خواهم کرد. خوشحال میشم که نظریاتتون رو به ما بگید، پیشنهاداتتون، و اگر که ما رو حمایت بکنید باعث افتخار ما هست، چون این خودش انرژی میشه برای اینکه من بتونم کلیپ‌های بهتری رو در اختیار شما عزیزان قرار بدم. همچنین برای حمایت بیشترتون سابسکرایب بفرمایید برای اینکه بتونید در آینده کلیپ‌های ما رو در واقع در جریانش قرار بگیریم که بتونیم همون چیزی رو در اختیار شما عزیزان قرار بدیم که باعث خوشحالی و شادی شما عزیزان بشه. تا کلیپ بعد شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.